خانم آقا برس میرم اونده بابا آقا در جمعیت دستم نگانیم تنوری بفرمید آماده است بفرمید یالا باقالی 1 کیلو داره مردم بدن چای خوندیم بایی؟ من نفهمیامه اصلا یادمون رفت بیشتر بردار برو خدا کیسه تو پر کن قریبه زرو استقلالی اومده هم تا 85 میشه آفرین آقا چرا مونده؟ چرا میکنه تو پاچه آقا بزنید؟ سی تومن خانم کدوما؟ اون رو افتاده نمی‌دونم
ها؟ آقای
그래서 어떻게